بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه نجوم الهدى الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألفيته ووزراء دولته وأوصياؤه في أمته رضي الله عنهم ورضوا عنه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من المتبعين لهم بإحسان يا أكرم الأكرمين. اللهم نور قلوبنا بالعلم وصحل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم يا من هو أقرب إلينا من حبل الوريد، يا فعال لما يريد، يا من يحول بين المرء وقلبه، حل بيننا وبين من يؤذينا بحولك وقوتك، يا كافي كل شيء ولا يكفي عنه شيء، اكفنا ما يهمنا من هموم الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. بحمد وصفات وستائش بهاد بار خداوند متعال وبدرود بي پایان بار محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه الكرام. وبا عرض سلام و ادب به شما بینندگان ارجمند در سراسر گیتی از مؤمنان و صالحان و حقجویان و منصفان، از خداوند متعال تقاضا دارم که در این شب جمعه مبارک به ما و شما توفیق ادای فرض عین را که نماز جمعه باشد و شنیدن خطبه عطا نماید و توفیق ادای آداب جمعه را نیز به من شما نصیب بفرماید و ما و شما و نمازگزاران راستین بخصوص مردم زاهدان و بلوچستان را از شر شروران رژیم حفظ کند. از خداوند متعال تقاضا دارم که در این اوقاتی را که مشرف به خدمتتون هستم، آنچه را که برای اصلاح قلوب و افکار و رفتار و گفتار و کردار و خانواده و جامعه و اصلاح دنیا و آخرت من شما مفید است، خداوند آن را بر قلب و فکر و زبان بنده جاری نماید و شما سروران ارجمند را و شما بینندگان محترم را از کسانی قرار بدهد که سخن را به خوبی میشنوند و بهترینش را برمیگزینند. بهترین سخن سخن خداوند است و بهترین رهنمود رهنمود نبوی. در شرح سخن خداوند هنوز رو آیه مبارکه 33 از سوره شریفه ابراهیم علیه و نبینا الصلاة والسلام هستیم که این جلسه سوم روی این آیه شریفه است. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. خداوند است که مسخر کرده بر شما خورشید و مهتاب را به شکل منظم و شب و روز را نیز بر شما مسخر کرده، یعنی که ولایت همه اینها دست منه، یعنی امام تراشان، پیغمبر پرستان، پیر پرستان، قبر پرستان،
همه که به خدا شرک می‌ورزند و ولایت مطلقه الهی را به مخلوقات دادن از اسلام بویی نبردند. ولذا در آیه دیگر می‌فرماید در سوره انعام آیه 96، فالق الاصباح و جعل اللیل سکنا و الشمس و القمر حسبانا ذلک تقدیر العزیز العلیم. خداوند شکافنده صبح فجر و شب را آرامش قرار داده و ماه و خورشید برای حساب و کتاب. این از تقدیر خداوند عزیز و علیم. شب برای استراحت. یه باری پزشک بود که اصلا دینم نداشت، یعنی فکر دینی نداشت، این اصرار میکرد که من همیشه اول شب میخوابم. وقتی انسان اول شب بخوابه طعم فجر رو به خوبی میچشه. ولذا پیامبر اکرم علیه السلام میفرماد که لو یعلم الناس ما فی النداء والصف الاول ثم لم یجدوا الا ان یستهموا علیه لاستهموا. اگر مردم بدونن که در اول اذان و در صف اول چه برکتی هستش، و اگر قرار به قرعه کشی می بود قرعه کشی می کردن تو خودشون می رسوندن، و اگر می دوند که در سحرخیزی و پج چه خیری وجود داره مسابقه می دادن، اگر می دونستند که در تاریکی صبح چه برکتی وجود داره، حتی اگر سینخیزم می بود می رفتم. ولذا در حدیث دیگر می فرماد که لا تعجزن اربع رکعات من اول النهار اکفک آخره. در چار رکعت نماز، یعنی نماز صبح، در رکعت سنت، در رکعت فرض، از اینا عاجز نشو، بقیه روز من برات کفایتت می کنم. و جعلنا اللیل و النهار آیتین فمحونا آیت اللیل. شب روز و دو نشانی دو آیه قرار دادیم. آیه شب رو محو میکنیم، یعنی شب برای استراحت گذاشتیم. و جعلنا آیت النهار مبصره و نشانی روز و درخشان رو بیننده قرار دادیم. لتبتغوا، برای چی؟ این لام بهش میگن لام تعلیل، برکه دنبال فصل خدا بروید. ولتعلموا عدد السنین والحساب، تا اینکه عدد سالها و حساب بدونید. و کل شیء فصلناه تفصیلا، ما همه چیز مفصل ذکر کردیم براتون. شما تصور فرمایید اگه شبی نمی بود، روزی نمی بود، همه حساب کتاب ها ملغا می شود. آقا عمر چنده؟ نمیدونه چطوری حساب کنه. اگه خورشید همیشه طلوع میکرد غروب نمیکرد، همیشه درخشان میبود همچنین. باز هر کاری در این هستی بر حکمتی است. اختلاف شب و روز، اختلاف فصلها، اختلاف ماهها، اختلاف روز، همه از تنظیم و ترتیب خداونده. اگر گردش زمین برگرد خودش نمیبود، شب روزی وجود نمی داشت. اگر بر مستوی افقی فقط می چرخید، همیشه شب بود، روز وجود نمی داشت، و برعکسش. و لذا همه اینها بر اساس حکمت خداونده. اون چی که باعث ایجاد فصلها میشه که ما شما میوه‌های مختلف میخوریم، هوای مختلف، اینه که محور زمین مایله، خورشید میاد به شکل عمودی برش نور میتابانه. اون موقع نصف کره شمالی رو میبینید تابستانه، و نصف کره جنوبی رو میبینید زمستانه. و همه اینها رو تصمیم کیه، اراده کیه، مهندسی کیه؟ خداوند سبحانه و تعالی. ناخدای کشتی امکان یک است،
دوتا نیست، دوازده تا نیست. و من اللیل فتهجد بهی نافلتن لک، یکی از حکمت های شب اینه که برای عبادته. نماز مستحبی، نماز تهجد بخوانید، اگرچه برای پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله فرض بوده. انسان در طول روز زحمت میکشه، کار میکنه، در کارش، در کارگاهش، در کارخانهش، در تجارتش، در دکانش، از یه مشکل به یه مشکل، از یه موضوع به یه موضوع، همش دنبال کاره. اگر شبی وجود نمیداشت، همش انسان باید کار میکرد تا میمرد. شب میاد برای تجدید قوا، به خانه برمیگرده، شام میخوره، استراحت میکنه، فکر میکنه آقا من زنده از کجا آمدم، اینجا چکار میکنم، کی من خلق کرده. لیل هم برای عبادت، هم برای اندیشه، بچه ها خوابیدن، همسر خوابیده، کارها مونده برای فردا، دکانت بسته، همه چیز ساکنه. و من اللیل فتهجد بهی نافلتن لک، خدا و نصیب ما شما فرماید. گویا که خدا من شبو برای نماز تهجد، برای تأمل، برای عبادت، برای اندیشه، برای تفکر آفریده. و لذان فرمون این انزلناه فی لیلت القدر، ما قرآن در شب قدر نازل کردیم. روز قدر نداریم، شب قدر داریم. روز برای عمل، برای کاره. این انزلناه فی لیلت القدر. یقلب الله اللیل و النهار این فی ذلک العبره لأولی الابصار، خداوند شب روز میچرخونه و در این گردش شب و روز پند و درس و عبرتی است برای اهل بصیرت. ولی زندگی من شما متنوع، در شب هست، در روز هست، در تابستان، در زمستان، در بهار، در تابستان، پاییز و هکذا. و هو الذی جعل اللیل لباسا و النوم سباتا و جعل النهار نشورا، اوست که شب و منزله لباس قرار داده و خواب و منزله آرامش و روز و برای گردش و حرکت، نوم برای آرامشه، برای که دستگاه عصبی آرام بگیره. شب که میاد دستگاه انسان که میخوابه، دستگاه عصبیش آرامش پیدا میگیره، خود جسمش. و لذا وقتی که از خواب بلند میشه، همه نشاط شد، دوباره سر میگیره، گویا که دیروز کار نکرده، استراحت کرده. خود خواب نعمت بزرگی است. یه شخصی را آمده بود اروپا، آقا این خواب از چشمش پریده بود. روز اول، روز دوم، روز سوم، تا 20 روز نخوابیده بود، از یک پزشک به پزشک دیگه، از یه بیمارستان به بیمارستان دیگه. اونا حیران بودن. این ناچار شد بازگرده به کشور خودش. وقتی بازگشت، به یک خواب عمیق فرو رفت. بعضی ها اینجوری هم، بعضی جاشون تکون میدن، نمیتونن بخوابن، شب اول نمیتونن بخوابن. ولذا قدر این نعمت رو کسی میدونه که ازش محروم شده باشه، از پریشانی نتونه بخوابه، خدا نکرده شما وقتی نتونه بخوابه، اعصابش خرد و خمید میشه. این که شما به راحتی میرید، سرتون رو متکا میذارید، خواب آرام میرید، نعمتیه که شکر شما باید ادا کرد. و هو الذی جعل لکم اللیل لباسا و النوم سباتا، خوابو بر آرامش قرار داده. و هو الذی جعل اللیل و النهار خلفا لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا، خداوند اون ذاتی است که شب و روز و جانشین همدیگه قرار داده، بر کسی که بخواد پند بگیره و بر کسی که بخواد شکر و نعمت ادا کنه. شما در روز در کار تاسی، اما در شب یه در خانه بر آرامش و ورزا، همه این حکمت ها داره. قل ارائیتم ان جعل الله علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامه
من إله غير الله يأتيك بضياء أفلا تسمعون. بگو ببینم اگر خداوند شب و همیشگی قرار میداد تا قیامت، آیا خدای دیگری هست که برای شما نور بیاره، خورشید بیاره؟ آیا عبرت نمیگیرید، نمیشنوی؟ مثلا اگه خداوند به زمین دستور بده که از گردشش متوقف بشه، خلاص همه جا شب شب، روز روز، اون موقع دولت های بزرگ، سازمان ملل، امریکا، شوروی، روس، چین، نمیدونم اروپا چیکار میتونن بکنن؟ همه کره زمین جمع بشن چیکار میتونن بکنن؟ چه قراری میخوان صادر کنن که به زمین دستور بدن که حرکت کنه؟ و همه اینها درس و عبرتی است. و اصل در این هستی تاریکیه، فضای خارجی همش تاریکه، استثناء در خورشیده. و آیت لهم اللیل و نسلخ منه النهار فاذا هم مظلمون. وقتی خورشید از شما میگیریم، روز از شما میگیریم، تاریکی شب فرا میرسه، شب حرکت میکنه، روز حرکت میکنه. ولذا هیچ ثانیه در روی زمین نیست مگر که جای شب میشه، جای روز میشه. ولذا هر جای، هر نقطه زمین توقیت مخصوص خودشو داره، شروع غروب مخصوص خودشو داره. مادامی که زمین کرویه و خورشید میچرخه، زمین میچرخه. الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. خداوند آسمان ها و زمین رو خلق کرده و از آسمان آب براتون نازل کرده و به وسیله این آب محصولات و ثمرها براتون روزی داده و کشتی رو براتون مسخر کرده تا در دریا راه بره به دستورش و جوی ها رو براتون مسخر کرده و خورشید و ماه رو براتون مسخر کرده که به طور منظم حرکت میکنن، شب و روز رو براتون حرکت کرده. همش میگه لکم، این جمله یادتون نره، اینها رو برای شما مسخر کرده. پس شما به عنوان انسان بهتر از اون چیزی که برات مسخر شده، این شب روز بشر برای تو خلق شده، آیا شکرش رو ادا کردید؟ آیا ذکر خدا رو کردید؟ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بديم سورة واتساب. أهوي سلطان سليم چرندیات بیدر و پیکر خمینی جنایتکار درباره کار و کارگر و روز کارگر. کارگرها هم کارند، از کار پیدا شدند. ذرات موجودات در عالم، در عالم طبیعت فعال هستند برای ایجاد همه موجوداتی که در این عالم است، حتی جمادات، حتی اشجار، همه زنده اند، همه کار میکرند. کار احاطه دارد بر همه عوالم. از اول با کار عالم موجود شده است و کارگر مبدع همه موجودات است. همه ذرات وجود کارگرند، حتی ذرات اتمی که در این عالم طبیعت هست، اینها کارگر هستند با هوشیاری. همه ذرات عالم فعالند و هوشیارند، لکن ما گمان میکنیم که هوشیار نیستند. و این من شیء لا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحا.
استاد کسی گازوئیل میفروشه پولش حلاله؟ بله حلاله. چرا نه؟ گازوئیل که حرام نیست. مگه گازوئیل تریاکه؟ مگه سیگاره؟ حتما حلاله. آقای صلاح از ایران شهر، ایشون میگه صدا مشکل داره، امروز نباید مشکل داشته باشه. گزارش ویژه از آب افغانستان، شبکه نبوغ، ببینم این چیه. اینو من از سایت های برادرای افغان گرفتم. 4 فروردین 1400 اشرف غنی که آن زمان هنوز رئیس جمهور افغانستان بود، اینجا بند کمال خان را در مرز ایران افتتاح کرد. بندی که طرح ساخت آن مربوط به بیش از 50 سال قبل بود، اما به دلیل جنگ و ناامنی تا سال 1400 طول کشیده بود. موضوع حقابه اما تاریخی تر از عمر این سد است. از سال 1857 میلادی که بر اساس معاهده پاریس هرات از خاک ایران جدا شد، حقابه محل مناقشه دو کشور بوده. از 150 سال پیش توافق پشت توافق نوشته شد، اما تنها روی کاغذ ماند. او به مفتجات نورکه و پیداوارد نیمروز به ایران بنده به افتخار کرد. آخرین بار در سال 1351 حکومت پهلوی و دولت وقت افغانستان معاهده‌ای برای حقابه امضا کردند، توافقی که 1/8 حقابه تاریخی ایران را شامل می شد. قرار شد در سالهای آبی نرمال 820 میلیون متر مکعب آب هیرمند به سمت ایران روانه شود و به هر میزان که خشکسالی باشد آب کمتری به هامون برسد، که حتی همین هم اجرایی نشد. هیرمند اصلی ترین منبع تأمین آب شرق ایران است. رودی که از رشته کوه‌های هندوکش سرچشمه و 1000 کیلومتر دورتر در ایران آرام می‌گیرد. ولی چند سباهی است که کمال خان راه را عوض کرده. حجم مخزن بند کمال خان 52 میلیون متر مکعب است که برای ذخیره آب عددی حساب نمی شود. به طور مثال سد کجکی که 70 سال قبل بنا شده حدود 60 برابر ظرفیت دارد، اما هدف کمال خان ذخیره آب برای افغان ها نیست، نرسیدن آب به ایرانی هاست. قبل از کمال خان آب در مسیری طبیعی وارد هامون ایران می شد و اگر چیزی می ماند دوباره به افغانستان برمی گشت و به گودزره می ریخت. حالا با دستکاری در مسیر تنها گرد و غبار نصیب مردم سیستان و بلوچستان شده و آب مستقیم به شورزار می رود. دولت های افغانستان تا کنون در حرف هیچگاه زیر توافق حقابه نزدند. طالبان هم وعده رعایت آن را داده، با این حال مدعی شده نرسیدن آب به ایران نه به خاطر سدسازی که به دلیل خشکسالی است. امارت اسلامی افغانستان به موافقتنامه سال 1351 متحد است، ولی خشکسالی که در افغانستان و منطقه جریان دارد نیز نباید از نظر انداخته شود. ادعایی که شواهد موجود خلاف آن را نشان می‌دهد. تصاویر ماهواره‌ای حاکی از آن است که سطح آبی سه سد کجکی، ارغنداب و کمال خان نسبت به پارسال 66، 153 و 230 درصد بیشتر شده. همین شواهد بود که باعث شد رئیس جمهور ایران پنج شنبه هفته پیش بنا به خواست مردم به همسایه شرقی اخطار بدهد. طبق توافق سال 51 ملاک میزان حقابه آبسنجی در نزدیکی سد کجکی است، اتفاقی که چند سال است حاکمان افغانستان امروز و فردا می کنند. حتی یک بار که به نظر می رسید قرار است کارشناسان ایرانی به محل بروند، با ایجاد تظاهراتی ساختگی برابر سفارت ایران در کابل این بازدید لغو شد. طرف ایرانی نصب رایگان تجهیزات را هم تقبل کرده، اما باز همکاری صورت نگرفته و به بهانه‌های مختلف پشت گوش انداخته شده. خواسته فعلی ایران همین اعزام کارشناسان ایرانی و صحت سنجی ادعای خشکسالی است. از ابتدای مهر 1401 از 820 میلیون متر مکعب فقط 1 میلیون متر مکعب آب به ایران رسیده. خشک شدن تدریجی هامون که از دهه 70 شروع شده همکنون شدت بیشتری گرفته، اتفاقی که حالا دیگر مردم منطقه را عصبانی کرده.
بنابر آمار غیر رسمی نزدیک به 8 میلیون مهاجر افغانستانی ساکن ایران هستند. با این حال حاکمان آنها به جای قدردانی از همسایه رو به بازی‌های سیاسی آورده و آب را گروگان گرفتند. آبی که حالا سر بالا می رود اما در نهایت راه خودش را پیدا خواهد کرد. من اینو نمی دونم، تاییدش نمی کنم، ردش هم نمی کنم، چون در مورد اطلاعی ندارم. بفرمایید صوفیا رو ببینید. لا يخافون من الذين يرقصون في المساجد ويغنون ويضربون على الدفوف، يزعمون أنهم يذكرون الله، ما يخافون منهم. الاستعمار الذي هو الاستخراب دخل دول المسلمين، وهؤلاء الدراويش يرقصون في المساجد، ما كانوا يخافون منهم. الخوف من التوحيد وأهله، ولذلك الناصح لأمته يسعى لدعوتهم إلى التوحيد، لا من أجل أن يحقر أحدا، لا والله، لكن من أجل أن يحقق حق الله. إن أخلصنا في دعوتنا واجتهدنا في الدعوة فإن الأمة قريبة من الخير. آقای عبدالله موحد از تاجیکستان، این کلیپ واقعا ارزش لحظه به لحظه دیدن داره، حداقل برای بیداری کمتر خودمون رو به خواب بزنیم. شما به دنبال حاشیه میگردید، شما به دنبال حاشیه میگردید یا حاشیه ها دنبال شما؟ همیشه به من میگن که تو جنجالی هستی، من میگم من جنجالی نیستم، ظلم خیلی طبیعی شده. یه مظالمی تو کشور طبیعی شده که اگه تو واردش بشی میگن که تو داره حاشیه میسازی. 3.5 میلیون بچه درس نمیخونن، من میرم تو مدرسه بلوچستان چون میدم 50,000 تا بچه بی‌شناسنامه، میگن تو حاشیه ساختی. میرم توی سیستم پزشکی میگم آقا تو خطای پزشکی پدر مردم در آوردن، اجازه نمیدن هیچ پزشکی در حقیقت محکوم بشه، میگم تو حاشیه ساختی. میرم تو سیستم مسکن میگم آقا مافیای بانک کشور رو داره غارت میکنه، میگم تو حاشیه ساختی. ببینید واقعیتش اینه که ظلم خیلی طبیعی شده. شما هم باید حاشیه ساز باشی، الان ایشون هم باید حاشیه ساز باشه، هممون باید حاشیه ساز باشیم، چون این ظلم از طبیعی بودن بندازیم. توی وضعیتی هستیم که به همه داره ظلم میشه، طی یک هفته 300% کالاهای کشور گرون شده، بعد من که میگم گرون شده میگن تو حاشیه سازی. فقط در یک قلم سکه های کشور 47,000 میلیارد تومان گرون شده، جمع سکه های کشور 47,000 میلیارد تومان گذاشته تو جیب صاحبان سکه. توی وضعیت چرا همه خفه شدین؟ من تو مرکزی ترین مسئله هم عثمان از ایران شهر. نه الان با صدا خوب باشه آقای عثمان. دوستی که شهادتم رو گفتیم پاسخ نیومده، هنوز داره میاد ولی نیومده، نمیدونم چرا. خدا ما شهادتن شما رو بپذیره، قبول کنه. آقای تمندانی، شیوه خامنه‌ای برای ترویج اسلام ستیزی در جامعه چگونه است؟ پس از انقلاب 57 موج فزاینده اسلام ستیزی جامعه ایران را فرا گرفته است که نشان می‌دهد خامنه‌ای و اربابان صهیونیسمش به طور سیستماتیک به دنبال ترویج اسلام ستیزی در جامعه هستند.
تشیع بر فرار اسلام کافیه؟ مهدی خزالی در مصاحبه با حسین دهباشی میگوید اگر من بگم چند نفر از جمهوری اسلامی یهودی تبار هستن شما تعجب میکنید. علی تهرانی است بارها عنوان کرد خامنه‌ای و خمینی جز یهودیان مخفی هستن. اکنون شما با این سه فاکتور در کنار هم قرار دهید تا متوجه شد که شیوع اسلام ستیزی در ایران کاملا عمدی بوده. بله، یک تمام طولانیه تمام سران رژیم خامنه‌ای یهودی مخفی فراموسر هستن. دو، یکی از اهداف یهودی و فراموسریزم جهت تحقق حکومت جهانی یهود هست و دیگر ادیان هست. سه، در ایران بعد از 1957 90% مردم اسلام ستیز بیدین شدن. بله، رصد بلوچستان، ببینیم خبر چی دارید امروز. حکم اعدام یک زندانی بلوچ در زندان جیروف به اجرا درآمد. ان الله و انا الیه راجعون. خدا رحمتش کنه و بازماندگانش صبر بده. آقای شهر درازی آقای جهان پرور از آلمان آیا مذهبی به نام وهابی وجود دارد؟ طولانی 20 دقیقه علیکم السلام آقای حسین مهتدی. آقای یوسف امشب صدا و تصویر عالیه. خب الحمدلله، خدا خیر بده کسی که راهنمایی کرد. آقای عبدالله موحد سلام استاد، یک مسئله بر من روشن کرد. ما کتاب هیچ کسی را که به این مضمون نمیخوانیم که بگه در این کتابی که در دست داری فلانی را ذکر کن، اما خداوند میگه واسکر کتاب ابراهیم فل کتاب ابراهیم. منظور سوال این است که چرا پیامبر این طرف میخواد ذکر کن؟ برای که یادش بیاره، برای که الگوش باشه، برای که دعوت پیغمبران یکیه. چرا در قرآن علامت کتابت با علامه نگارشی استفاده نمی شود؟ برای که این علامت ها چه بسا در مرور زمان تغییر کنه، ولی به همون رسم الخطی که در زمان حضرت عثمان بوده و همون قرار داره. لوح محفوظ یعنی چی؟ لوح محفوظ یعنی جایی که قرآن اول اونجا بوده بعد از اونجا فرستاده شده. یک بار که از لوح محفوظ نازل شده به آسمان دنیا، بعد در ظرف 20 سال نازل شده. نظر اسلام در مورد خسوف، خسوف تو توضیح فرمایید. خورشید گرفتگی و ماه گرفتگی چیز طبیعیه، خداوند در طبیعت قرارش داده و اسلام منکرش نیست، تاییدش هم میکنه. ولی نماز خسوف خسوف داری. غیر مسلمانی که بیماری روانی دارد مؤاخذه میشه؟ نه، دیوانه مؤاخذه نمیشه. پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم با رحمت و مهربانی معروف و مشهور بود. در یکی از برنامه تکرارتان دیدم فرمودین آنهایی که مسخرش میکردن دعای بد میکرد. بله، اونهایی که مسخرش میکردن نه یک بار، نه دوم، اونهایی که هجوش میکردن، حتی اونهایی که به جنگشون بدن باشون جنگید، رحمت جا خودشه.
تا میتونید این کلیپ رو نشرید تا چهره زور ریا و تصویر حکومت آشکار شود. 28 در همین ایران آقا رئیس جمهور اسبق گفت کسانی که قرآن آتش زدن روز عاشورا پرچم امام حسین رو آتش زدن نیروهای امنیتی بودن. آقا دلیل از اون روشن‌تر چرا با این دلیل با... آقا اینا که کار امام زمان تو نکردن که امام زمان دو سوم قرآن دزدیده با خودش برده. بازم داری فریب میخوری دیگه. قرآن رو مخالفان حکومت آتش زدن، مطالبات دارن مردم. آیا در آبان 98 هم که اینا جماعت های شیرازی هستند که از رژیم هم بدتر هستند رازگن به قیمت بنزین، اونجا هم ضد دین ها بودن، ضد قرآن ها بودن، ضد حجاب ها بودن؟ آیا کشاورزانی که در تق زاینده رود اصفهان خوابیدن و نشستن و اتفاقا شما فیلم هاش هم دیدید از این خرافی های خرافی هاش سوپر خرافی ها آقای صلاح وصیت رسول یا امت محمد هذه وصیت رسولكم یا من ترکتم الصلاة اسألكم بالله خذوها وصية من رسول الله قبل موته الله الله بالصلاة الله الله بالصلاة ثم قال الله الله في صلة أرحامكم الله الله في نسائكم أوصيكم بالنساء خيرا صلى الله عليه وسلم. آقای فرهاد جمالزهی الان ساب پخش میشه. خب الحمدلله ولی این تصویر شما فرستادید ما جای کلیپ دیگه ایه. پخش زنده این تصویر نیست. خب دوستان اجازه بدید امروز من یه خود زودتر مرخص بشم و همه شما رو به خدای بزرگ می سپارم. شب روزتون بخیر. هر جا که هستید السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مسلم از سر نبی ابو حنیفه رحمه الله بقیه مردم یعنی خورنده سفره امام ابو حنیفه هستند در فقه. یعنی هر کسی که می خواهد در فقه قدم بگذاره میبایست که امام ابو حنیفه و دیدگاه‌های را بشناسه، بفهمه طریق استدلال، طریق به اصطلاح اثبات مسائل و استنباط مسائل بسیار مهمه این قضیه. و امام ابن المبارک که از شاگردان امام ابو حنیفه نیز میباشه میگه ابو حنیفه افقه الناس، ابو حنیفه فقیه ترین مردمانه، یعنی مردمان زمان خودش. و علی ابن عاصم میگه که لو وزن علم